علی یا عظیم یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم بین بسلر ذکر حیدر آیه فاما الیتیم بین بسلر ذکر حیدر آیه فاما الیتیم یتیم سفارش آخر پدر حسن حسین بچه یتیما یادتون نره حسن حسین بچه یتیما یادتون باشه کول بار من یه شب زمین نمونه چشم خیلی از بچه های شهر پی یه لقمه نونه الله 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 فلیتان الله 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 فلیتان الله ماشاءالله ماشاءالله یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم یا علی جانم بین بسلر ذکر حیدر لا تقربوا مال الیتیم بین بسلر ذکر حیدر لا تقربوا مال الیتیم آهای آهای مردمی که یک عمر سیرید شده یه بار دست یک یتیمو بگیرید شده یه بار دست یک یتیمو بگیرید یادتون باشه فرموده خدا یتیم برام عزیزه ابر چشاش وقتی میباره تو دست من الله الله